بزرگان گرامی، اگر اجازه بفرمایند مطالب از طریق آقایان محترم اینجا گفته شد، نکاتی رو اگر هست شما آخرین نوید امید امدادی خوزستانی، قبل از شما رؤسایی که به افتان اومدن در حلقه های بسته تنها گزارش های نامسئولینی رو تحویل گرفتن که عملا خیانت دیگر و عملا غارتگر افتان خوزستان بودن. ما مشکل سعی نداریم، صدهایی که در تابستان ما را از عتش بکشه و با اندک باران شبه سینابی را برای نابودی تنها دارندگی های مردم بدبخت کشاورز به سیلاب تبدیل کنه، سیلاب نیست. معضل خوزستان بنوایلیسی چیزی به نام تراکم آب نبود، تراکم دروغ ها، تراکم خیانت ها، تراکم تمامیت خواهی هایی بود که در اعتراض به آنها عنوان بی تربیت و ضد انقلاب را می گرفتیم. ما در محلی نیستیم که نگرانی ما عوامی باشند و صحبت های ما تحریک آمیز باشه. ما در محضر خانواده های معزز شهدا، مسئولینی که نسبتا دلسوز و بزرگان استانی، استان خوزستان متشکل از زیباترین رنگی کمان اقوام بود، اما اعطای قدرت که اساسا میباید فرصت خدمت باشه به افرادی که برای ارضای غریزه های نفسانی به دنبال تمامیت خواهی و حذف و بایکود استعدادها و توانمندی های بومی استان بودن، سبب شد که ما نسبت به برادران دینی و وطنی خودمون از تمام اقوام دیگر به نحوی رو در یک واقعیت خدمت شما عرض کنم، تبدیل به یک سری تنش ها شد. از در ربایی موضوع کامل کنم، خواسته عمومی مردم خوزستان محاکمه افرادی هست که این بلا رو بر سر مردم آوردن که خیلی دارد مردم با بزرخ نیستن که نیسای حمایتی نشان بدن. اجازه بده خلیشون نسبت به من دلسوز، نسبت به دیگر و عالم مدنی که خود از تعالی مرتفت بودید، هیچ کدام از سمنها، هیچ کدام از تشکلهای مردمی نماینده رو در حضور ندارن مگر حضور بزرگان توایف و بزرگان تشایی. در نهایت تغییر نه با عنوان رئیس شورای مشترک فعالان عرب، با عنوان کوچکترین فرد جامعه ای که یک کشاورز زاده ام. آقای رئیسی خواهش میکنم این موضوع رو به دقت ملاحظه کنید. زجرآور نیست که وکیل 6